درود بینندگان عزیز، چون همیشگی در همین وقت و ساعت برنامه نوبتی پنجه هنر است منظور شما و مهمانی امروزه برنامه ما زیلولا می باشد. زیلولا خوش آمدید به برنامه. رحمت. زیلولا می گفته که امروز به تماشابینان تلویزیونی باورستان طرز تیار کردن چی را نشان میدهید؟ امروز ما طرز تیار کردن قلمدان را نشان میدهیم. خب برای آماده کردن همین قلمدان با ما چی لازم می شود؟ متا، لنته مخصوص و ظرف‌های پلاستیکی لازم می شود. و همچنین شما لکه برای آرو دادن همین قلمدان گلها را از لنته مخصوص آماده کردید. بله. خیلی گل‌های زیبا می باشند. سر اول کار از چی شروع میکنیم؟ اول قوطیچه را میگیریم و با متا روی پاش را مینماییم. خوب، مرحمت. قوطیچه را میگیریم. با یاری شیرش؟ بله. در همه قسمت های همین ظرف پلاستیکی شیرش میمونیم یا که یک طرف؟ یک طرف. من این رو به یک طرف میگذارم. این رو هم با متا روی پاش میکنیم؟ بله. اکنون همین قسمت رو شیرش میمونیم؟ این قسمت رو هم؟ بله. مرحمت. باید همین قسمت اولی متا خوب در آن چسبه؟ بله. زیلولا چطوره که دیدیم شما در وقتی روی پشت نمودن همین قوطی از متای جلودار، یعنی همین متای دقت جلب کننده استفاده کردید. میتونیم از متای عادی استفاده کنیم؟ بله میشود. میشود؟ با فکر شما کدام متا خوبتر؟ با فکر من متای دقت جلب کننده؟ بله. بینندگان عزیز، اگر خواهید که قلمدان شما هم زیبا آید، بهترش از همین خیلی متاهای جلودار استفاده نمایید. از متای یک رنگ هم میشود، ولی بله. این نوعی قلمدان به فکر زیلولا و فکر میکنم من هم که زیباتر است. در آماده کردن همین قسمت ها که بیشتر به شما یاری میرسوند؟ به من معلمه یاری میرساند. خب معلمه که در مکتب همین کسب هنر رو درس میدهد همون کس یا اینکه معلمه شما در علاهیدگی به شما نشون نه، می‌دهد؟ در علاهیده. خب کی می باشد اون کس؟ نبی و مستوره. و شما طرز آماده کردن همین قلمدان رو از آن کس آموخته؟ بله. غیر قلمدان باز چی رو آموخته؟ غیر قلمدان با گل‌های گوناگون آموخته. گلها رو از چی آماده میکنید؟ گل‌ها را لنته مخصوص شیرش. یعنی همین گلها رو یا باز گلهای دیگر رو هم آماده کرده همین. میتونید؟ خب بسیار گلی زیبا می باشد. داخلی ظرف من در متا شیرش مانم. داخلی ظرف گرداگیر؟ بله. کمی مشکل تر بوده است این قسمت. خب به هر حال فکر میکنم شیرش رو مولیدم. بینندگان عزیز، در آماده کردن همین قسمت ها به خردترکان شیرش بلخی را اجازت نمیدهیم. بهترش از مادران اپای خود خواهش نمایند که در این قسمت به آنها کمک رسانند. شد؟ بله. یک قسمت کار ما الکی به آخر رسید. اون ظرف دیگر رو روی پوش می‌دهیم. بله. مرحمت. اینو به یک طرف میگذاریم تا به مو خلل نرساند. اون ظرف دیگر رو مثل عمل پیشینه از همین قسمت. بله. خب در تعطیل تابستان با چی کارها مشغول بوده؟ در تعطیل تابستان من به کتابخانه مشغول بودم. خب کدام کتاب ها رو مطالعه کردید؟ مثلا کتاب های افسانه یا شعر؟ شعرها رو. یگان شعر رو از خود کردید؟ بله. شعرهای انگلیسی. انگلیسی. از این برمیاد که شما زبان انگلیسی رو هم دوست می‌دارید. بله. خب با گرفتن ایلاوگی چی مشغول میشوید؟ نه. مستقلانه شعرهای انگلیسی رو از خود کردید؟ بله. میتونید برای ما قرائت نمایید یکی از شعرهایتان رو؟ Hello, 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 what's your name? Hello, hello, hello. My name is Scott, my name is Scott. Hello, Scott, hello, Scott, hello. خب همین شعر رو از کتاب درسی از یاد کردید یا که؟ از کتاب.
خب باز شعرهای دیگر رو هم میدونید؟ شعر تاجیکی. یعنی با زبانهای تاجیکی. زبان روسی رو چی دوست می‌دارید؟ بله. با همین زبان روسی هم شعر از خود کرده؟ بله. این قسمت رو هم روی پشت نمودیم؟ همین قسمت؟ بله. زیلالا شما حیوانات خانگی رو دوست می‌دارید؟ بله. مثلا کدام نمودی حیوان خانگی به شما پسند است؟ من بوز، توتی، مرغ خلال پسند است. خب در همون خانه کدامش رو دارید شما؟ ما بوز، مرغ خلال، توتی. یعنی همین حیوانایی که شما نامبر کرده در خانه شما هست؟ بله. خب اینقدر کفایه؟ می شود که همین 2 تا ظرف پلاستیکی رو از یک رنگ متا و یک تاش رو از رنگ دیگر استفاده نمایید؟ بله. خب با فکر شما یعنی همشون یک رنگ خوب است یا اینکه از هر رنگ؟ با فکر من همش یخله. اینجا شیرش نشده است؟ اینا مرحمت. اکنون چی کار میکنیم؟ لنتای مخصوص رو میگیریم. بینندگان عزیز، زیلالا علاکه همین لنتای مخصوص رو در خانه آماده کرده است برای اینکه وقتی زیاد رو نگیرد. همین طور؟ بله. خب همین لنتای مخصوص رو میگیریم و یک تا قطع می نماییم و اون رو شیرش میمالیم و این عمل رو تا آخر ادامه دادیم. همین خیلی یک گل حاصل می شود. این لنت رو در کجا استفاده میکنیم؟ در فیته و همین ظرف‌ها میچسبونیم. بینندگان عزیز، ما فیته رو میگیریم و روی آن رو هم با همین خیلی متای جلودار روی پوش می نماییم. در قسمت های کناری همین فیته شیرش مالا. بله. مرحمت. زیلالا ورزش رو چی دوست می‌دارید؟ بله. زودتر کدام نمودی ورزش به شما پسند است؟ به من ورزش تنیسی روی میز پسند است. خب با ورزش پگاه روزی چی مشغول میشوید؟ بله. تا آخرین عمل رو ادامه میدهید. اکنون زیادتی لنت رو میبریم؟ بله. مرحمت. ظرف پلاستیکی رو به شما دیم؟ بله. گرد. بینندگان عزیز، شیرش رو گرد همین ظرف پلاستیکی میمالیم و همین لنتای مخصوصی رو که آماده کردیم میچسبونیم. این قسمتش رو برم؟ بله. یک تاش رو به آخر رساندم. اکنون دویمش رو اینو به یک طرف میگذاریم و ظرف دوم رو میگیریم. مثل عمل پیشینه با قسمت های کناری این هم شیرش میمونیم و همون لنت رو میچسبونیم. زیلالا اکنون ما همین ظرف پلاستیکی رو با متا و قسمت های بالای آن را با لنت های مخصوص آرا دادیم. بعدا چی کار میکنیم؟ بعد فیته رو مرحمت.
آنها رو میچسبونید؟ بله. سر اول خودی ظرفا رو میچسبونید؟ بله. باز در همین قسمت کناری؟ بله. مرحمت. آنها مستحکم میچسبند؟ بله. اکنون قسمتی همین طرف؟ بله. ما ظرفای دیگر هم استفاده کرده میتوانستیم، مثلا ظرفای خردتر باشد یا اینکه کلانتر؟ میشه. مرحمت. به طرف تماشابینان نشان دهیم و در همین قسمت بله. در این طرف شیرش میمونیم. توی کناری همین ظرف پلاستیکی رو با شیرش اکنون برای باز زیباتر شدن فکر میکنم از همین گل ها استفاده میکنیم. در کدام قسمت؟ اگر تماشابینان انمی خیلی گل ها را آماده کرده نتوانند، میتوانند گل های تیار رو از مغازه خریداری کنند. بله. خب بینندگان عزیز، شما اگر خواهید میتوانید چنین گل ها را خودتان آماده سازید، یا اینکه میتوانید گل های تیار را دسترس نموده روی قلمدان خود را زیبا نمایید. بازینش رو مرحمت. باید گل آخرین رو من چسبانم و در همین قسمت انا تماشابینان قلمدانی ما آماده شد. کنی من اون رو یک مرتبه درگذرانم. بسیار هم قلمدانی زیبا است. انا بین تماشابینان عزیز، در هر یک قسمت آن ما گل‌های آرایشی رو چسبانیدیم همینطور. و بینندگان عزیز، شما هم میتوانید در خانه چنین قلمدانی زیبا رو آماده سازید. زیلاله بار دیگر به برنامه ما خوش آمدید. رحمت. تماشابینان عزیز، اینجا برنامه نوبتی پنجه هنر به انجام میرسد، ولی برنامه‌های دیگری تلویزیون باورستان در پیشند. با تلویزیون باورستان بودن را فراموش نسازید.